अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया, जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा. داداش سین، بابت اتفاقی که اون روز افتاد من خیلی شرمندم. داداش صادقانه بگم اون موضوع تقصیر تو نبود، ولی اتفاقی که افتاد خیلی ناراحتمون کرد. زن داداش خیلی زیاده روی کرد. اگه با حنا مشکلی داشت باید میرفت و باهاش حرف میزد. حداقل به این فکر میکرد که اون همسر منه. تحقیر اون یعنی تحقیر من. رومینا خیلی احساساتیه. اون لحظه نفهمید داره چی میگه. من از طرف اون معذرت میخوام. باور کن منم همونجا فهمیدم که زن داداش حنا زن قبلی شهزاده آصفه. اشکال نداره داداش. لطفاً به دل نگیر سین. ما دوستای خیلی خوبی هستیم. دوران خوبی رو با هم گذروندیم. به حرمت اون روزا میخوام بپرسم چرا با زن داداش حنا ازدواج کردی؟ اون که زن شهزاده آصف. درست میگم یا نه؟ ولی دیگه دوست ندارم کسی اسم حنا رو با شهزاد بیاره. لطفاً نگو. رومینا میگفت که با زن داداش حنا دوستای صمیمی بودن. پس چرا در مورد زندگیش انقدر دروغ گفته؟ دانیال داداش میشه بحثو عوض کنیم؟ من نمیخوام راجع به حنا حرف بزنم. لطفاً اگه ناراحت نمیشی. میتونم درکت کنم. من فقط نمیخواستم به هر دلیلی دوستیمون به هم بخوره. داداش من اون قدرام بی منطق نیستم. خوب میدونم با هر کسی چه ارتباطی داشته باشم. چیزی میخوای سفارش بدم؟ چایی میخوری؟ آره چایی هم خوبه میخورم. دو تا چایی بیار. الو چطوری؟ من خوبم ممنون. میخواستم بدونم امروز بیکاری؟ آره بیکارم. چطور مگه آکسا؟ راستش یه خورده کار داشتم اومدم بیرون. الانم میخوام برم بوتیک یه سفارش دارم. راستش به کمکت نیاز دارم. میخوام واسه دخترم و خاله لباس بخرم، ولی تو که میدونی سلیقه‌م واسه انتخاب لباس خیلی افتضاحه. حالا اونجوری هم نیست. باشه میام مشکلی نیست، فقط لوکیشنو بفرست. باشه میبینمت. باید به شهزاد بگم. جواب نمیده. اون که گفته بود امروز جلسه داره. باشه پس به نوری میگم. نوری ماشاءالله سلام مامان جون. سلام عزیز شما اونجا دلم. بشین. دختر گلم. خالده برامون میوه و چای و شربت بیار. به به ماشاءالله حنا، خدا خیلی بهت لطف کرده. اون از شوهر اولت شهزاد، اینم از اسین. اوف از دست تو مامان. تو رو خود اسم اون بابا بزرگو نیار. واقعا که اسین کجا؟ شهزاد کجا؟ دخترم اینجا دیگه مراقب خودت باش. ببین دیگه کارهای قبلی تو اصلا تکرار نکن. واقعا که مامان چی کار کردم؟ تو اون خونه خدمتکاراش فضولی میکردن، جاسوس بودن، ولی تو این خونه خالده رو ببین خیلی خوبه، به همه حرفام گوش میده. ولی دخترم باید مراقب خدمتکارا هم باشی. مگه خدمتکار خانوادته؟ باید مراقب کاراشون باشی. باشه این حرفا رو ول کن. اولین باره اومدی خونم، غذا بخور برو. نه دخترم واسه غذا دیره، شب میشه، تنهایی چطوری برگردم خونه؟ بی خیال مامان. ندیدی تو حیاط 4 تا ماشین پارکه؟ ماشاءالله. راننده هم داریم، باهات میفرستمش. بذار ببینم چی درست کرده. خب
ای خدا، خودت دخترمو سر عقل بیار. این دفعه دیگه حواسش به زندگیش باشه. نوری؟ نوری؟ بله خانم جان. آقا به خونه زنگ نزد؟ نه خانم جان. به گوشیم هم زنگ نزده. حتما سرش شلوغه. باشه نوری، من میرم اتاقم یه قهوه بیار. چشم خانم. اوه مرسی. امروز سرت خیلی شلوغ بود. تلفنمو جواب ندادی. منتظر تماسم بودی؟ معلومه. منتظر نباشم چی کار کنم؟ کلی زنگ زدم. نه جواب دادی نه خودت زنگ زدی. معذرت میخوام. یه جلسه خیلی مهم داشتم. وقتی هم بیکار شدم شاید تو سرت شلوغ بوده. من؟ مشغول؟ نه والا. چرا مگه بهم زنگ زدی؟ نه زنگ نزدم، ولی امروز بیرون پاساژ با کی وایساده بودی؟ چی شده الینا؟ فقط یه سوال پرسیدم. نه من تقصیری ندارم. من حتی نمیشناسمش. الینا چی شده؟ علی من با کسی در ارتباط نیستم. راست میگم من اونو نمیشناسم. علی؟ من راست میگم من چی شده؟ من شهزادم الینا. من تقصیری ندارم. من اونو نمیشناسم. من فقط با آکسا رفته بودم. بعدش یکی به اون زنگ زد، همینجوری حرف میزد تا به خیابون باشه آروم باش آروم. الینا همینجوری داشتم میپرسیدم. راستش با همکارم رفته بودم، تو رو اونجا دیدم. میخواستم بیام پیشت ولی تنها نبودم. آروم باش. شهزاد، تو که فکر نمی کنی من با اون... آره تو دیوونه شدی؟ چرا همچین فکری کنم؟ باشه ببخشید، معذرت میخوام. من بد نیستم شهزاد. باور کن من با کسی ارتباط ندارم. دارم راستشو میگم. تو بهم اعتماد داری مگه نه؟ الینا من راست میگم شهزاد. آره راست میگم، میدونم. آروم باش. باشه آروم باش. من بهت اعتماد دارم. تو بیا اینجا. بیا عزیزم. آروم. صبر کن، دراز بکش. آروم. من نمیشناسم. فقط آروم باش، استراحت. بس. هیچی نه. الینا بس. خواهش میکنم گریه نکن. بسه. لطفا منو ببین. من اینجام. آروم باش. اشتباه فکر میکردم که الینا با این روش خوب میشه. به این آسونیا درمان نمیشه.
به هیچ وجه نمیخواد از گذشتش بیاد بیرون. باید ببرمش پیش روانشناس. ولی چطوری؟ یعنی خودش قبول میکنه بیاد دکتر؟ دکتر، من با این شرایط باید چی کار کنم؟ واقعا درمونده شدم. زندگیم از هم داره میپاشه. خیلی نگرانم. ذهنم کار نمیکنه. به نظر من خانمتون نیازی به دارو نداره، ولی بدون دیدنش نمیتونم چیزی بگم. شما باید یه بار بیارینش اینجا. وقتی ببینم میتونم تشخیص بدم. دکتر، در واقع مشکل همینه. اینجور مریضا رو چجوری باید راضی کرد؟ نگرانی من همینه. آره میدونم سخته، ولی لطفا متقاعدش کنین. مریض باید با رضایت خودش بیاد. در غیر این صورت آماده حرف زدن نیست و نمیشه فهمید احساسش چیه و چه چالش هایی تو ذهنش داره. منظورتون رو میفهمم. اسین، میخواستم یه حرف مهمی بهت بزنم. بگو. در واقع ازت کمک میخوام. کمک؟ چه کمکی؟ میدونی که این روزا مامان خیلی حالش خوب نیست. راستش دوباره مریض شده. میخوام ببرمش پیش یه دکتر حسابی که یه آزمایش کامل براش انجام بده. خب این که مشکلی نداره. میتونی مامانتو ببری پیش یه دکتر خوب. اسین، تو خودت میدونی که من به جز تو کسی رو ندارم و مامان اینقدر درآمد نداره که بتونه پیش دکتر خوب بره که تشخیص درست بده. واسه همین نمیره آزمایشا رو بده. هانا، این چه حرفیه که میزنی؟ مامان تو مامان من هم هست. این کجاش خجالت کشیدن داره؟ ببین یه کاری کن، برو دسته چکمو بیار و هر رقمی که دلت خواست توش بنویس و مامانتو ببر یه دکتر خوب. الان میارم، خودت بنویس. من که راستش اصلا از این کارای بانکی سر در نمیارم. بیا. بفرما. اگه پول بیشتری لازم شد لطفاً بهم بگو. اصلاً خجالت نکش. اسین، خواهش میکنم منو واقعا ببخشی. قبل از ازدواج همش اذیتت میکردم. الانم به خاطر این مریضی مامانم. اشکالی نداره هانو، ما یه خانواده ایم. ممنون. چرا چایی تو نمیخوری عزیزم؟ مشغول حرف زدن با تو شدم. دو شهزادی موقع شب. خدا به خیر کنه. الو، سلام.
خیلی باشه داداش شهزاد. مشکلی پیش اومده؟ ببخشید رامشا جان، فکرم مشغول بود، اصلا یادم نبود اونجا ساعت چنده. نه اشکال نداره. خب چی شده؟ چی فکرتون رو مشغول کرده؟ رامشا من به خاطر الینا خیلی نگرانم. باز چی کار کرده؟ من میخوام شما یکم نصیحتش کنید. قبل از اینکه بگید نصیحتش کردم. با شنیدن حرفاش خیالم راحت شد که متوجه اشتباهاتش شده. اما شاید کاراش دست خودش نیست. بی خیال. بگید ببینم دوباره چه اشتباهی کرده؟ اون به هر موضوعی سریع واکنش نشون میده. همش منو با علی مقایسه میکنه. میترسه که منم مثل علی سر هر موضوعی بهش گیر بدم. میدونی چیه؟ من دیگه میترسم جلوش حرف بزنم. ای خدا، من چجوری باید به این دختر بفهمونم؟ نمیدونم چرا با این فکرهای بد خودش رو اذیت میکنه. رامشا، به نظرم الینا به دکتر نیاز داره. شما درست میگید. به نظر منم واسه برگشتن به یه زندگی نرمال باید از یه دکتر کمک بگیره. رامشا لطفاً تو باهاش حرف بزن. راضیش کن که حرف زدن با روانشناس خیلی مهمه. چون اگه من این موضوع رو بهش بگم حتما حرفامو اشتباه برداشت میکنه و ناراحت میشه. نه شما کاملا حق دارید. من باهاش حرف میزنم. شما اصلا نگران نباشید. فقط دعا کنید راضی شه. مرسی. این چه حرفیه؟ خواهش میکنم. خداحافظ. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. خالده این تمیزکاری رو ولش کن، زود بیا اینجا. یه کار مهم باهات دارم. اگه آقا بهت زنگ زد بهش بگو من رفتم بیرون، فهمیدی؟ به آشپزم بگو امروز یه غذای خوشمزه درست کنه، از وقتی که اومدم همش غذای تکراری باخته. شما هر غذایی که دوست دارید بهش بگید اون درست میکنه. همه چی باید بگم؟ تو خودت بهش بگو امروز یه غذای چینی درست کنه، آقا دوست داره. ولی آقا غذای محلی رو بیشتر دوست داره. گوشاتو باز کن. من زنشم یا تو؟ هرچی بهت گفتم انجام بده. غذای محلی دوست داره. نمیدونم چرا اینجوری میشم رامشا. سر هر موضوع کوچیکی استرس میگیرم و الکی بزرگش میکنم. دیروز شهزاد فقط یه سوال ازم پرسید، ولی من فکر کردم حتما بهم شک داره واسه یه موضوع الکی. انقدر عصبی شدم که واقعا خجالت میکشم. وقتی بعد از کارت خجالت میکشی خب چرا اون کارو میکنی؟ من که عمدن نمیکنم، ناخواسته ازم سر میزنه. پس اعتراف کن که ذهنت هنوز درگیر گذشته است. تو هنوز نمیتونی خودتو کنترل کنی. میگی چیکار کنم؟ چیکار کنم که این مشکل حل بشه؟ اگه از من میپرسی باید بری پیش یه روانپزشک. روانپزشک؟ رامشا فکر میکنه من دیوونه‌ام؟ دیوونه نیستی، ولی مثل دیوونه ها حرف زدی. اگه راستشو بخوای حرفت خیلی احمقه. ببین وقتی کسی از نظر ذهنی اذیت میشه مراجعه کردن به دکتر عیبی نداره. به این آدم نمیگن دیوونه. اون فقط به کمک نیاز داره. مشکلات گذشته روی تو تاثیر بدی گذاشتن به کمک نیاز داری. باشه من حرفتو قبول میکنم. میرم پیش دکتر، ولی به نظرت مشکلم حل میشه؟ ضرر نداره. از کجا معلوم؟ شاید حل شد. الینا اگه میخوای زندگیت نرمال باشه باید این کار رو انجام بدی. معلومه رامشا. منم میخوام مثل همه آدم یه زندگی عادی خوب داشته باشم. دیگه خسته شدم. رامشا همش فکرای عجیبی به سرم میزنه. پس لیفتش نده، عجله کن. هر چه زودتر از دکتر وقت بگیر. باشه؟ با شهزاد مشورت میکنم. خداحافظ. این خالدم خیلی تنبل شده. نه لیوانی نه ظرفی، هیچی تو آشپزخونه شسته نشده. تو لیوانه یه بار مصرف واسه خودم چای آوردم. بیچاره حتما خسته شده. گاهی پیش میاد دیگه.
یه چیزی بهت بگم. به نظر من واسه کار کردن توی این خونه مناسب نیست. چرا؟ هیچ وقت به حرفای من گوش نمیده. همیشه به من میگه بیا اینجا دم دستم باش و به هم کمک کن، اما خودش یه جوری با هم رفتار میکنه که انگار حرفای من براش مهم نیست. ببین اون کلن یه خورده سرد رفتار میکنه، ولی به این معنی نیست که بخواد بیادبی یا بی احترامی بکنه. تو حتما حساس شدی. اسی با خدمتکار باید تا یه حدی مهربون بود، وگرنه روی سرت سوار میشن. ببین هنا، من خودم میدونم که چجوری باید با آدم ها رفتار بکنم. بی خیال، دانیال اومده بود. شوهر رومینا؟ دوست من. خب شوهر رومینا هم هست. آره همون. اومده بود عذرخواهی و خیلی به خاطر رفتار اون روز خانمش شرمنده بود. بایدم باشه، رفتارش درست نبود. خب دیگه چی میگفت؟ دیگه چیزی نگفت. نذاشتم بیشتر ادامه بده. به حرفش گوش نکردم. من مطمئنم اومده بوده که چیزای دیگه هم به تو بگه. رومینه گوششو پر کرده و فرستادتش پیش تو. ببین هنا، همین الانم بهت گفتم. من خیلی خوب میدونم چطور رفتار کنم که مردم از حدشون نگذرن. من به حرفش گوش ندادم. حالا هرچی که میخواست بگه نتونست بگه. تو راحت چایی تو بخور. چایی. ممنون. من شرمنده‌ام. میخوام معذرت بخوام. چه فایده داره عذرخواهی کردن وقتی قراره تکرار بشه؟ از این به بعد حواسم هست. هر دفعه همینو میگی. ببین شهزاد، قول میدم تکرار نشه. الینا، کم کم دارم ازت میترسم. چرا باید از من بترسی؟ میترسم چیزی بگم و تو عصبی شی، داد بزنی و گریه کنی. خواسته ها محدودیتی ندارن، بسیار و پراکندن، ولی وقتی توی دل کسی خونه میکنن باهاش یکی میشن. دیگه درست یا اشتباه براشون فرقی نمیکنه. توی مسیر زندگی به راهشون ادامه میدن. هر لحظه ممکنه قهر کنی و از خونه بزنی بیرون. اگه من نترسم کی بترسه؟ بگو. تکرار نمیشه. بهت قول میدم. شهزاد، میخوام برم پیش یه روان پزشک. لطفا. روان پزشک؟ من خوب نیستم. این رفتارم نرمال نیست. فکر کنم باید برم دکتر. آره الینا. الینا، چرا که نه؟
به نظرم تصمیم درستی گرفتی. پس منو میبری نه؟ در اولین فرصت میبرم. حالا منو میبخشی؟ خیلی وقت بخشیدمت. واقعا؟ آقای راننده، لطفاً برید سمت خونه خاله شهناز. خوبه، به همین بهونه خاله رو هم میبینم و احوالش رو میپرسم. خیلی وقت بهشون سر نزدم. خاله داشتم از اینجا رد میشدم، گفتم یه سرم به شما بزنم. از بس کارم زیاد شده فرصت نشده خدمتتون برسم. با خانواده هم خیلی وقت حرف نزدم. ایشالا تو کارت موفق باشی. کار خیلی خوبی کردی اومدی دیدنم، ولی این کیک و میوه و اینجور چیزا چی آوردی؟ دیگه نبینم از این کارا بکنی یا اینجا خونه خودته. خودتو به زحمت ننداز. مرسی. الان حالتون چطوره؟ پسرم حالم گاهی خوبه، گاهی بده، گاهی فشارم میره بالا، گاهی میاد پایین، میگذرونم دیگه. و آزمایش انجام دادی؟ آزمایش؟ چه آزمایشی؟ حنا میگفت یه سری آزمایش باید انجام بدی. نه پسرم، من کاملا خوبم. اونقدرم حالم بد نیست که بخوام برم آزمایشی چیزی بدم. اما حنا میگفت شما خیلی مریضید و به درمان فوری نیاز دارید. اون این حرفو زده؟ حتما حنا بازم مثل قبلا به بهانه مریضی من از اسین پول گرفته. چی شده خاله؟ دارید به چی فکر میکنید؟ نه پسرم، چیزی نیست. داشتم فکر میکردم اگه خدایی نکرده یه ذره مریض بشم. حنا خیلی میترسه، برای همین گفت بهم گفت بریم دکتر آزمایش بدین تا خیالم راحت بشه. حتما به تو هم همینو گفته. آره. خب خاله، من دیگه باید برم. خیلی وقتتونو گرفتم. نه پسرم، این چه حرفیه میزنی؟ تو دیگه جای پسر منی. اصلا الان مثل پسرمی. اینجا هم خونه خودته. هر وقت خواستی بیا. من خوشحال میشم تو بیای. میشینیم با هم دیگه چایی میخوریم و صحبت میکنیم. خدا حفظت کنه. ممنون. با اجازهتون من دیگه برم خاله. باشه پسرم، خیلی ممنون اومدی. زنده باشی. برو به سلامت. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. حنا که بهم گفت حال خاله خیلی بده و یا باید آزمایش بده و چکاپ بشه، ولی اون کاملا سر حال به نظر میرسید. از حرفاش معلوم بود که هیچ مشکل خاصی نداره. الو خالده، حنا کجاست؟ تلفن رو بهش بده. ایشون خونه نیستن آقا، واسه یه کاری رفتن بیرون. باشه.
الینا راضی شد بره پیش روانپزشک. واقعا؟ شما یه جوری خوشحال شدید انگار خبر نداشتید. رامشا اون به خاطر شما راضی شد. اگه باهاش حرف نمیزدید من از پاسش بر نمی اومدم. من فقط تلاش کردم راضیش کنم ولی نمیدونستم که اون قبول میکنه. ممنونم رامشا. واقعا یه مشکل بزرگ رو حل کردین. این چه حرفیه میزنین داداش؟ الینا خواهر منه. منم به اندازه شما نگرانشم و اگه اون یه مشکلی داشته باشه منم همونقدر اذیت میشم که شما میشین. میدونم. فقط دعا کنید که تلاشمون نتیجه بده. حتما نتیجه میگیرید، نگران نباشید. خدا هیچ تلاشی و بی نتیجه نمیذاره. ایشالله. ایشالله. خیلی خوب، مراقب باشید. بعداً حرف میزنیم. خداحافظ. خداحافظ. هانا، پولی که ازم گرفتی واسه چی بود؟ مگه نگفتی مامانت مریضه و باید چکاپ بشه و آزمایش انجام بده؟ ولی اون که کاملا خوبه. اسین تو چت شده؟ مامان من واقعا مریضه. دروغ نگو هانا. الان پیش خاله بودم، سالم بود. اسین برای چی از مامانم پرسیدی؟ اون نمیدونه که مریضه. واسه همین نگفتم. نمیخواستم مامانم بفهمه مریضه. واقعا؟ مگه چه بیماری داره؟ آخه منم باید بفهمم. مامانم سرطان داره. چی؟ باید پیش یه روانشناس خوب بریم. دکتر اینو گفت؟ اون فکر میکنه باید پیش یه روانشناس بری؟ نه اون چیزی نگفت. من دارم میگم اگه پیش یه روانشناس بری بهت مشاوره بده تو حس بهتری خواهی داشت. آره شاید روانشناس بتونه کمکم بکنه. باشه کی بریم؟ پس میری؟ واسه همین میپرسم کی باید بریم. من اول یه روانشناس خیلی خوب پیدا میکنم. باشه؟ من خیلی اذیتت میکنم نه؟ اینو دیگه کی گفته؟ نیازی به گفتن نیست. اصلاً هم اینطوری نیست. این فکرهای الکی رو بذار کنار. تو کاملا خوب میشی. تو مطمئنی؟ 100%. अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया. بابت تماشای این قسمت از شما ممنونیم. اگر از تماشای آن لذت بردید لطفاً نظرات خود را برای ما بنویسید و این ویدیو را با دوستان خود به اشتراک بگذارید.